امروز دو روش درست کردن قیمه رو با همدیگه مقایسه کردم که یکیش رو از اینستاگرام و تیک تاک و اینجور جاها برداشتم. ممنون از انتخاب موزیکشون. من اینجا لپه ها رو توی آب گذاشتم روز قبلش، چون این کاریه که برای غذای خودم همیشه انجام میدم. سعی میکنم تو امروز که میخوام این غذا رو درست کنم روش ها رو کاملا شبیه همدیگه نگه دارم که یه دونه روش به اون یکی ادوانتج زیادی نداشته باشه. این گوشتارم که میبینید من روز قبل نمک زدم و گذاشتم توی یخچال بمونه، نمک و فلفل، و یک کمی کهنه بشه، چون اینجوری گوشت هم برای کباب خوبه هم برای غذا خوبه. این کیور شدن گوشت اصطلاحاً این کاریه که اگر وقت داشته باشم بعضی وقتا میکنم دیگه. این هم گوشتای گاون اگر درست یادم باشه. گوشت ها رو قیمه قیمه کردم، یعنی به صورت بسیار ریز. شاید قرمه یک کمی درشتره اونجوری که من حالا یاد گرفتم، و قیمه ها رو مثلا اندازه یه بند انگشت یا یک کمی بزرگتر میکنم. بعد کار خاصی نیست دیگه، همین گوشتا رو به یه اندازه در میارم. این گوشتایی که توی فیلم میبینید رو همشو لازم نداشتم، اونقدری که فکر میکردم برای این دوتا دستور لازمه رو فقط خورد کردم. توی خورش من سعی میکنم گوشتام یه کمی چربی داشته باشه، مخصوصا اگر از گوشت گاو استفاده کنم. دوتا از این پیازهای شیرین اسپانیایی هم داشتم، پوستش گرفتم، قشنگ خوردش کردم، خیلی هم درشت خوردش نکردم. برای خورش من معمولا خلالی خورد میکنم، اما اینجا سعی کردم ریزتر خورد کنم، چون تو یه دونه از این دستورها وقتی که میریزیم تو شیشه پیازا سرخ نمیشن دیگه و ریزتر باشه بهتره. فکر نمی کنم دستور خاصی هم داشت. یه شیشه بود، مواد رو کامل ریخت توی شیشه و بعدش گذاشت توی ظرف آب داغ، شیشه رو درش بس گذاشت تو ظرف آب داغ و 3 ساعت موند. منم مواد لازم که برای قیمه معمولا استفاده میکنم رو اینجا آماده کردم. یه مقدار از این گوشت ها رو یک کمی از نصف کمتر رو توی شیشه ریختم. نصف پیاز ها رو هم ریختم توی شیشه. نصف لپه ها یا حالا یک کمی کمتر از نصف لپه ها رو به این اضافه کردم. در شیشه رو بستم و یک کمی تکون دادم که با هم دیگه مخلوط بشه. اینجا دیدم شیشه برای موادم بزرگه، شیشه رو یک کمی کوچیک‌تر کردم، چون باید شیشه پر باشه که توش هوا وجود نداشته باشه. هوا ضریب انتقال حرارتش کمه، بنابراین احتمال داره اگر توش هوا داشته باشه خوب پخته نشه. بعد بهش نمک و فلفل قرمز و زردچوبه و فلفل سیاه اضافه کردم. یک کمی دیگه به همش زدم. اینجا رب گوجه بهش اضافه کردم، فکر کنم یه قاشق بود، نزدیک 3-4 تا قاشق، شدم کمتر، 2-3 تا قاشق بهش آب گوجه هم اضافه کردم. اینو با چاقو به هم زدم چون دیگه خیلی جا نداشت. بعد بهش لیمو امانی ها رو اضافه کردم. اینجا بهش آب معمولی اضافه کردم که دیگه پر بشه. یک کمی هم فضا گذاشتم براش، چون وقتی که گرم میشه احتمالاً حجمش افزایش پیدا میکنه، چون اگر پرش کنید یه جورایی تحت فشار قرار میگیره دیگه. و درشو بستم، آب رو گرم کردم و این شیشه رو گذاشتم توی ظرف آب، همون جوری که توی ویدئو نشون داده بود. چون یک کمی از این شیشه میومد روی آب، سعی کردم با یه چیزی این رو فشار بدم که همه شیشه زیر آب باشه، به صورت همگن بپزه دیگه. بالاخره شد، حالا با خلاقیت و شکسته بندی. اگر ویدئوی قرمه سبزی من رو دیده باشید، این روش قیمه درست کردن خیلی فرق نداره، فقط سبزی نداره توش. من ظرفم رو داغ میکنم و الان یک کمی دود کرد، گذاشتمش کنار شعله و بهش گوشت رو اضافه کردم سریع. یک کمی گذاشتم این گوشت ها یه طرفش بپزه، به همش میزم که همگن سیر بشه. بعد گوشت ها رو خالی کردم توی یه ظرفی مثل همه خورشت هایی که درست میکنم.
پیازها رو با یک کمی روغن به ظرف اضافه کردم و گذاشتم سرخ بشه. من در شرایط معمولی این پیازها رو بیشتر سرخ میکنم که یک کمی کاراملی تر بشه، اما اینجا اگر این کارو میکردم تفاوت زیادی میکرد این تکنیک با اون روشی که میخوام باهاش مقایسه کنم. بنابراین همین مقدار کاراملی شدن رو گفتم کافیه. گوشت ها رو به ظرفم اضافه کردم، لپرم به ظرفم اضافه کردم و خیلی سرخ نکردم، چون اگه اینا رو خیلی سرخ میکردم تفاوت زیاد میشد برای مقایسه و شاید فر نبود. بعد بهش فلفل قرمز، زردچوبه، نمک و فلفل سیاه رو اضافه کردم. تقریبا حالا از روی حسی همون مقداری که به اون یکی هم اضافه کردم که خیلی فرق نکنه. بعد اینجا زمانی که داشتم رب اضافه میکردم فکر کنم رب رو بیشتر بهش اضافه کردم و بعدش که بهش آب گوجه رو اضافه میکردم اینجا الان مشخصه که آب گوجه بیشتری به این اضافه شده. بنابراین ته این خیلی دیگه بهش آب اضافه نکردم، شاید نزدیک مثلا یه نصف لیوان دیگه بهش آب اضافه کردم. اینجا با اون گوجه دارم یک کمی دیگلیز میکنم کف قابلمه رو. اینم همون مقدار آبیه که اضافه شده. بعد از اینکه همه اینها آماده شد گذاشتم 2 تا قل زد و بعد بهش لیمو عمانی ها رو اضافه کردم و خیلی هم نبود، فکر کنم نصف لیمو عمانی به این اضافه کردم، نصف لیمو عمانی به اون یکی روش. دیگه منتظر واسطم 3 ساعت که اون یکی آماده بشه. این زودتر آماده میشه در نهایت. 3 hours later. اینا رو داغ داغ از روی گاز برداشتم و گذاشتم جفتش یک کمی روی کانتر برای فکر کنم مثلا 10 تا 15 دقیقه سرد بشه که شما الان میبینین چقدر داغه. بعد بیام اینا رو تست کنم و مزه‌شو با هم دیگه مقایسه کنم. اینجا گفتم بهتر درشم باز کنم چون اون یه جوری شبیه زود پس شده دیگه. وقتی اینجا رو کانتر بود دیدید چه اتفاقی افتاد؟ بذار یه ذره برگردیم عقب ببینید چی شد. حجمش زیاد شد وقتی که درشو باز گذاشته بودم و این نشون میده که دقیقاً تحت فشار پخته شده دیگه، که وقتی درشو باز کردم اون فشار وجود نداشته و حجمش یک کمی منبسط شده. دیگه اینا رو ریختم توی ظرف و اگر قیافش رو نگاه کنیم میبینید اون مقدار رب بیشتری که توی روش خودم ریختم قشنگ مشخصه اینجا. حالا بخورم واکنشم رو ببینید. نه واقعا منظرم خوبه. مزه آبگوشت نمیده، چون که پیاز و گوشت روش شیشه‌ای یا روش اینستاگرامی سرخ نشده بود، من انتظار داشتم مزه آبگوشت بده یا حداقل مزه گوشت نپخته تر، حالا یا کمی مزه زخم گوشت رو توش متوجه. من نشدم، اما عوامل پشت صحنه این رو گوش زد کرد که یک کمی مزه گوشت مشخصه. آیا این اپرووده؟ بعضی خیلی از خانواده همین میکنن. اصلا غذای بدی نیست. اصلا غذای بدی نیست. وقتی هم که خنک‌تر شد مزهش به نظرم بهتر شد. حالا من چون خیلی انتظار نداشتم که این خیلی خوب بشه دقت نکردم دقیقاً همه چیز رو به گرم اندازه بگیرم و برابر هم درست کنم، ولی این الان نشون میده که این روش کاملا قابل قبولیه. غذا اصلا مزه بدی نمیگیره و واقعا اون خورشت قیمه است. من واقعا بهش میتونم بگم خورشت قیمه. اگر اینو یه نفر بذاره جلوی من به راحتی میخورم و خوشحال هم خواهم بود. بخوام مته به خشخاش بذارم یه کمی لپه های این کمتر پخته بود و گوشتش هنوز مزه گوشت رو داشت. خیلی از ایرانی‌ها واقعا میخوان مزه گوشت رو با پیاز کاملا از بین ببرن، ولی برای من اوکیه این. اما من خیلی دلیل خاصی نمیدم برای این کار کردن. زودتر که آماده نشد، مزهش الزاماً بهتر نیست، راحتی آنچنانی هم نداره. شاید کسی که دوست نداره هیچ کاری انجام بده میگه خب من همه رو با هم دیگه قاطی میکنم میذارم تو ظرف آب و میرم بعدم میام، ولی خب اون یکی هم شما 5 دقیقه این کارا رو انجام میدی، همه چیز قاطی میشه، میذاری روی گاز، ریز جوش میزنه و میری 2 ساعت دیگه برمیگردی. ظرف کمتری هم که کثیف نمیکنه. شاید بشه گفتش که خب اگر اینجوری بپزیم میتونیم کنسروش کنیم، بذاریم یخچال یا خارج از یخچال حتی، چون داخلش دیگه باکتری نیستش که موجب فساد بشه، برای مدت مدیدی میتونه باقی بمونه.
حالا شاید یک کسی بگه خب اونجوری زمان کمتری میبره. من برای که روش خودم رو درست کنم عمدن اومدم زمان کمتری بذارم، معمولا زمان بیشتری میذارم برای درست کنم. سعی کردم همه چیز رو سریع قاطی کنم و که توی 5 دقیقه همه چیز آماده بشه. ولی هنوزم نمیدونم دلیل توی شیشه پختن چیه. شاید کسی که دوست نداره اصلا روغن استفاده کنه بگه اینجوری من میپزم و هیچ روغنی استفاده نمیشه غیر از چربی خود گوشت، که در این صورت میتونم بگم آره خب این هیچ روغنی لازم نداشت و چربی خود گوشت کاملا کافی بود. توی کامنت ها برام بگید، بیاین راجبش صحبت کنیم که آیا شما این کارو میکنید، توی شیشه درست میکنید؟ اگر میکنید به چه هدفی انجام میدید؟ آیا خورش رو این کار میکنید یا آبگوشت رو؟ که من فکر میکنم آبگوشت اصلا واقعا لازم نیست، چون آبگوشت هم شما همه چیز رو با هم دیگه قاطی میکنید میذارید روی گاز میمونه دیگه، زحمتی نداره، زمانی نمیبره. بعضی وقتا تو زودپز همین شیشه رو خودش میمیک میکنه یا اصلا شیشه داره زودپز رو میمیک میکنه. به هر حال خیلی جواب واضحی برای این قضیه ندارم. اگر شما جوابی دارید که چرا توی شیشه درست کنید بهتره یا دستاوردی داره یه چیز بهتری بهتون میده، توی کامنت ها بهم بگید. منم اگر توی این دوران آینده متوجه بشم به این روش میتونم غذای دیگه ای رو درست کنم و شاید شبیه سووید باشه، دستاورد بهتری داشته باشه، حتما توی ویدیوهای شورت یا توی استوریای اینستاگرام بهتون میگم. در نهایت این روش از اون چیزی که فکر میکردم خیلی بهتر بود.